سلام دوستان. امروز میخوایم درباره چالش بهداشتی قرن صحبت کنیم. سرطان. شاید باورتون نشه ولی هر سال حدود 19 میلیون نفر در سراسر جهان با این چالش بزرگ دست و پنجه نرم میکنند. خبر خوب این که بسیاری از موارد سرطان قابل پیشگیری هستند و شما میتونید با تغییر در سبک زندگی و تغذیه زندگی سالمتری رو تجربه کنید. لطفاً تا پایان ویدیو با من همراه باشید. اول ببینیم سرطان چی هست و چطور سلول‌های سالم بدن رو درگیر میکنه. به رشد غیرقابل کنترل سلول‌های بدن سرطان میگن که گاهی وقتا با جریان خون و لنف به قسمت‌های دیگه بدن منتقل میشه. اصطلاحاً بهش میگن متاستاز داده یا قسمت‌های دیگه بدن رو درگیر کرده. یک سری عوامل هستن که سرعت ابتلا به سرطان رو افزایش میدن، مثل الکل و سیگار، مثل مواد شیمیایی، آلودگی هوا، همچنین مصرف گوشت‌های فرآوری شده. علاوه بر اینها مصرف نکردن یک سری مواد مغذی و ویتامین ها هم به افزایش احتمال ابتلا به سرطان کمک میکنه. مثلا ویتامین د به دلیل تاثیر اون بر چرخه زندگی سلول ها میتونه در برابر سرطان محافظت بکنه و کمبودش باعث آسیب دی شده و سرطان سینه رو ایجاد میکنه. از اونجا که همیشه پیشگیری بهتر از درمانه و هزینه کمتری هم داره، بدون اتلاف وقت بریم سراغ راه‌های پیشگیری از سرطان. سوخت اصلی سلول‌های سرطانی چیه؟ گلوکز و مواد قندی. خب این یعنی چی؟ یعنی اگه شما به تغذیه‌تون بیشتر دقت کنید و مانع افزایش قند خون بشید، به همون اندازه احتمال ابتلا و پیشروی سلول‌های سرطانی کمتر میشه. از طرف سلول‌های سرطانی به شدت دوست داره محیط اسیدی و کمبود اکسیژن هستن. یکم واضح‌تر بیان کنم خدمتتون. رنج pH بدن بین 0 تا 14. pH یعنی چی؟ یه مقیاسی برای تعیین میزان اسیدی یا باز بودن و یا قلیایی بودن بدن هستش. pH طبیعی بدن چند؟ 7. اگه کمتر از 7 باشه یعنی قلیایی محیط داخلی بدن و اگر بیشتر از 7 باشه محیط اسیدی است و مستعد تشکیل سلول‌های سرطانی میشه. اما یک سری مواد غذایی باعث قلیایی شدن محیط داخلی بدن میشن، مثل چی؟ مثل غلات، ارزن، برنج قهوه‌ای، جو دوسر. و جالب بدونید 90 گرم از این مواد غذایی احتمال ابتلا به سرطان کلورکتال یا گوارش رو به میزان زیادی کاهش میدن. اما عزیزان، یک دیگه از مواردی که احتمال ابتلا به سرطان رو کم میکنه فیبر کافی هست که در انواع سبزیجات و میوه ها وجود داره، مثل چی؟ پرتقال و مرکبات. کجای پرتقال؟ قسمت داخلی پوست پرتقال رو دیدید سفید هست، لایه نازک و همچنین الیاف سفیدی که لابلای میوه پرتقال هست، اینا سرشار از فیبر هستش و توصیه میکنند حین میل کردن پرتقال و مرکبات اینا رو اصلا جدا نکن، چون فیبر هم از سرطان گوارش پیشگیری میکنه، هم باعث حفظ تعادل قند خون میشه که این خاصیت برای جلوگیری از پیشروی سلول‌های سرطانی مهم است. حتی توصیه میکنیم افرادی که گوشت زیادی مصرف میکنن و اسیدیته بدنشون بالا هست پرتقال مصرف کنن، چون برخلاف اینکه پرتقال خودش میوه اسیدی هست، محیط داخلی بدن رو با الیاف سفیدی که داره قلیایی میکنه و سیستم ایمنی رو تقویت میکنه. یکی دیگه از عواملی که احتمال ابتلا به سرطان رو افزایش میده التهابات مزمن بدن هستن. حبوباتی مثل لوبیا، عدس و سویا مخصوصاً در خانم‌ها بسیار مفید هستند. لوبیا مهار کننده پروتاز داره که برای جلوگیری از ابتلا به سرطان سینه و روده لازم و ضروریه. سویا هم ترکیبات شبیه استروژن داره، بهش میگن ایزوفلاوین. در عملکرد سلول‌های سرطانی که وابسته به هورمون هستن، مثل سرطان برست یا سینه، اختلال ایجاد میکنه و اونها رو از بین میبره. عدس هم حاوی فولات یا B9 هستش، فیبر زیادی داره و پروتئین های سالم داره، مانع سرطان های روده و سینه میشه. دوستان عزیزم، اگر تا اینجای ویدیو براتون مطلب آموزنده‌ای داشتین لطفاً لایک و سابسکرایب کنید تا به ادامه مطلب بپردازیم. از دیگر مواد غذایی که احتمال ابتلا به سرطان رو به شدت کاهش میده لیمو شیرین هستش. لیمو میوه‌ای هستش که هم قسمت میوه‌اش و هم قسمت پوستش سرشار از مواد مغذی، سدیم، پتاسیم، کلسیم، منیزیم و آهن هستش. جالب بدونید
لیمو خیلی بیشتر از انگور و سیب پتاسیم داره که این پتاسیم در تنظیم قند خون نقش داره و مانع از تغذیه سلول‌های سرطانی میشه. از طرفی گفتیم منیزیم هم داره. منیزیم نقشش چیه؟ باعث تقویت سیستم ایمنی بدن میشه و برای کاهش استرس و اضطراب عالی هستش. کلسیم موجود در لیمو هم به جذب ویتامین دی کمک میکنه. ویتامین دی توانایی خاصی در ترمیم ایرادات ژن‌های معیوب بدن داره و همچنین جلوی جهش‌های ژنتیکی و سرطان رو میگیره. دوستان، بحث ویتامین دی بسیار گسترده هستش و ما در ویدئوی بعدی به طور اختصاصی به بحث ویتامین دی پرداختیم که فواید بسیار زیادی داره. توصیه می‌کنم حتما این ویدئو رو هم تا آخرش ببینید. در مورد پوست لیمو هم عرض کردم بسیار مفید هستش به دلیل وجود ماده‌ای به نام لیمونن در پوست و آب لیمو شیرین هستش. یک آنتی اکسیدان بسیار قوی هستش و طبق تحقیقاتی که در دانشگاه آریزونا انجام شده سرشار از ویتامین C هستش و جلوی رشد سلول‌های سرطانی رو میگیره و احتمال ابتلا به سرطان ریه و روده رو به شدت کاهش میده. میتونید دمنوش پوست لیمو رو میل کنید یا حتی پوست لیموی تازه رو رنده کنید داخل سالاد و میل کنید. از دیگر عواملی که باعث حفاظت سلول‌های بدن در برابر رادیکال‌های آزاد میشه آجیل هست. رادیکال آزاد چیکار میکنه؟ باعث ابتلا به سرطان میشه. آجیل‌هایی مثل پسته، فندق، گردو و بادام خاصیت قلیایی به بدن میدن و رادیکال‌های آزاد رو از بین میبرن، مانع فعالیتشون میشن، فیبر و پروتئین سالم زیادی دارن، قند خون رو ثابت نگه میدارن و مخصوصا توصیه میکنیم مصرف گردو رو حتما مد نظر داشته باشید. اسیدهای چرب امگا 3 فراوانی داره و خاصیت ضد التهابی دارن، باعث کاهش احتمال ابتلا به سرطان معده میشه. عزیزان، یک ماده دیگه‌ای که برای کاهش احتمال ابتلا به سرطان توصیه میکنم استفاده کنید خاکشیر هستش. فیبر بسیار زیادی داره، به سلامت دستگاه گوارش هم کمک میکنه، باعث کاهش احتمال ابتلا به سرطان کلون یا روده بزرگ میشه. از طرفی التهابات مزمن بدن رو هم از بین میبره و حتی میتونه سایز پروستات رو کاهش بده در آقایان و مانع سرطانی شدن بافت پروستات در مردان بشه. افراد سیگاری و افرادی که قلیان استفاده میکنن بدونن که آکریلامید ماده شیمیایی هستش که در دود سیگار و تنباکو وجود داره و سرطانزا هستش. این افراد که متاسفانه مستعد سرطان حنجره و ریه هستند تا حد امکان اگر میتونن مصرف دخانیات و قلیان رو کاهش میدن و به مرور قطعش بکنن. اما اگر براشون سخته و یا زمان بر هست حتما توصیه میکنم به این نکات که میگم حتما توجه ویژه داشته باشن. اینکه از زنجبیل به صورت روزانه استفاده کنن چون از رشد سلول‌های سرطانی در روده بزرگ جلوگیری میکنه. زردچوبه مصرف کنن. زردچوبه ببینید به عنوان ادویه طلایی شناخته شده و خاصیت ضد التهابی داره، به پاکسازی و حفاظت ریه کمک میکنه. همچنین توصیه میکنم روزی 1 عدد سیب رو حتما میل کنن چون حاوی فلاونوئید هست، ویتامین C فراوانی داره و ضد سرطان هست. ماده غذایی دیگه ای که توصیه میکنم حتما استفاده بکنن سیر هستش. به علت داشتن ترکیبی به نام آلیسین، یک آنتیبیوتیک بسیار قوی هست، خطر ابتلا به سرطان ریه رو به شدت کاهش میده و همچنین در کنار اینها انار هم مصرف کنم. ما در ویدئوی مربوط به انار مفصل در این باره صحبت کردیم و پیشنهاد میکنم حتما این ویدئو رو تا پایان ببینید و از خواص بسیار زیاد انار هم مطلع بشید. خواص ضد سرطانی زیادی داره و مفید هست. یک سری عوامل دیگه هم باعث سرطانزایی در بدن میشن. تحقیقات روانشناسی که انجام شده نشون میده که غم غصه زیاد، استرس، افراد درونگرا و البته ملامتگر که مدام خودشون رو سرزنش میکنن باعث تضعیف سیستم ایمنی بدن و احتمال ابتلا به سرطان رو در بدنشون افزایش میدن. مورد بعدی که توصیه میکنم رعایت کنید استفاده نکردن از بطری‌های پلاستیکی در آشپزخونه هستش. مخصوصا اگر در معرض حرارت قرار بگیرن، مواد پلاستیکی و سمی وارد مواد غذایی و آب میشه و مستقیما وارد جریان خون میشه و تأثیر منفی روی مغز و اندامهای جنسی داره. پس از این هم استفاده نکنید.
وسیله دیگه‌ای که در آشپزخانه‌ها معمولاً به وفور استفاده میشه مایکروویو هستش. استفاده از مایکروویو ویتامین B12 غذا رو به شدت کاهش میده. طبق تحقیقاتی که دکتر شوارز انجام دادن، کاهش ویتامین B12 در غذا تغییراتی رو در ساختار DNA بدن ایجاد میکنه و احتمال ابتلا به سرطان رو متأسفانه افزایش میده. از این وسیله هم لطفاً استفاده نکنید. و مورد آخر این که اسکاچ‌های کهنه‌ای که در آشپزخانه وجود دارن و استفاده میشه حاوی باکتری‌ها و قارچ‌های بسیار زیادی هستن. در صورتی که در پوست دستشون خراشایی باشه، اینا وارد بدن میشن، بیماری ایجاد میکنن، بیماری پوستی ممکن ایجاد بشه، جهش ژنتیکی و خدا نکرده سرطان ایجاد بکنه. و تا حد امکان اینها رو زود به زود عوض کنید و از نو استفاده کنید و همچنین در معرض نور مستقیم خورشید قرار بدید تا باکتری ها رو از بین ببره و جلوی بیماری های مختلف رو بگیره. همراهان عزیزم، متشکرم از اینکه تا پایان ویدیو همراه هم بودید. لطفاً لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید و ما رو به دوستانتون معرفی کنید. ممنونم از نگاه زیباتون. خدا نگهدار.